چرنوبیل، اوکراین، سال 2050. ولادیمیر زلنسکی آماده برای سفر به مریخ. به کمک ایلان ماسک. و اما ولادیمیر پوتین. چی میشه که یه بچه از خیابونای لنینگراد قدیم تبدیل میشه به یکی از خطرناکترین و خونخوارترین رهبرای دنیا؟ ولادیمیر پوتین بچه ای بود که تو یکی از فقیرترین محله های شوروی بزرگ شد. یه محله شلوغ و پر از دعوا. تو خونهشون چند تا خانواده کنار هم زندگی میکردن. پس در نتیجه نه حریم شخصی داشت، نه هیچ فضای خصوصی. هیچ جایی برای آرامش نبود. برای همین خیابون شد میدون جنگش. هر دعوا، هر مشت براش کلاس درس بود. تو مدرسه هم اوضاع بهتر نبود. بچه ها مسخرش میکردن. ولادیمیر که از حقش کوتاه نمی اومد، از هر فرصتی برای مبارزه استفاده میکرد. از این دعواها یه درس بزرگ گرفت. خیلی زود فهمید که اگه قوی تر از بقیه نباشه همیشه بازنده است. برای همین بود که وارد آموزش‌های رزمی شد. سامبو و جودو، دو تا هنر رزمی که نه فقط بدن بلکه ذهن آدم رو هم قوی میکنن. پوتین میگفت جودو بهش یاد داده که چطوری با استفاده از انرژی حریف اونو شکست بده. این فقط یه تکنیک رزمی نبود. این یه فلسفه شد که تو تمام زندگیش ازش استفاده کرد. از KGB تا کرملین همیشه منتظر بود تا دشمنش اشتباه کنه، بعد با کمترین نیرو ضربشو بزنه. ولی همه چیز فقط به قدرت فیزیکی و ذهنی خلاصه نمیشد. وقتی که جاسوس KGB شد، یاد گرفت که اطلاعات مهمترین سلاحه. اگه بدونی تو ذهن بقیه چی میگذره، میتونی همه رو کنترل کنی. و این درس تا همین امروز هم باهاش مونده. شاید به خاطر همینه که اون کیف اتمی رو داره. میدونید داستان چیه؟ اون کیف نماد وحشتناک قدرت مطلقه. یه دکمه ای توشه که با فشار دادنش میتونه دنیا رو نابود کنه. ولی این کیف فقط یه ابزار نظامی نیست. این استعاره‌ایه از خود پوتین، کسی که همیشه میخواد آخرین تصمیم رو خودش بگیره. توی زندگی شخصیش هم همینطور بود. ازدواجش با لیودمیلا، زنی که 25 سال کنار پوتین موند، شاید بیشتر شبیه یک قرارداد بود تا عشق. لیودمیلا گفته بود ولادیمیر آدمیه که هر چیزی باید طبق خواسته خودش پیش بره. این کنترلگری حتی تو روابط خانوادگیش هم دیده میشد. شاید واسه همین بود که نتونستن ادامه بدن و از هم جدا شدن. کیف اتمی، روابط خانوادگی و سیاست‌های پوتین همشون یه چیز رو نشون میدن. کمونیسم تو رگ‌های پوتین جریان داشت و میل شدیدش به کنترل از همه چیز واضح‌تر بود. ولی گاهی اوقات همین میل به کنترل باعث میشه که همه چیز از دستت در بره. مثل جنگ اوکراین. پوتین فکر میکرد با یه حمله اوکراین رو تو چند روز میگیره. ولی مردم اوکراین به رهبری زلنسکی ثابت کردن که شجاعت بیشتر از تسلیحات میارزه. تاریخ نشون میده که وقتی کسی فکر میکنه میتونه همه چیز رو کنترل کنه، معمولا همه چیز از کنترلش خارج میشه. این درس پوتینه و شاید آخرین فصل از داستانش. ولی مطمئن باشید آخرین فصل از داستان ما نیست. ما در AI Reality Show در کنار شما هستیم تا با ویدیوهای جذاب و دوست داشتنی از هوش مصنوعی لحظات خوبی رو براتون بسازیم. اگه دوست داشتید لایک و سابسکرایب فراموش نشه. دوستتون داریم. خداحافظ.